کلید تمرین 31. 1. روباهی در آن حوالی آشیانه داشت. خروس به محض اینکه روباه حقه‌باز را دید گریخت. 2. خروس هر موقع که یاران خود را میدید از آنها دعوت میکرد که با یکدیگر صحبت کنند. 3. بوی گل هوا را پر کرده بود. زیبایی و تازگی گلها خروس را به شوق آورد. 4. روباه همین که این حرفها را شنید از صحبت با خروس دست برداشت. 5. جانور مکار با زبان ملایمی گفت: موقعی که آوازت را شنیدم لذت بردم، دوباره بخوان. 6. ما نه تنها با یکدیگر خصومت نداریم بلکه رابطه بسیار خوبی هم داریم. 7. خروس می‌دانست که در این سخنان خدعه‌ای پنهان است. 8. این خروس در بین خروس‌های دیگر از همه عاقل‌تر است. 9. روباه از علامت‌های خروس دانست که یک سگ از روستا به سوی او دارد می آید. 10. روباه خیلی سریع گریخت، زیرا با سگ هیچ گونه دوستی نداشت.